آقا اومدیم چیکار کنیم؟ اومدیم از اون دفعه خوشگلا بزنیم. دیدیم که بالا درشون پهنه، خیلی جواب واسه هر چیزی که بخواین ازش استفاده کنیم، مثل خمیر درست کردن، شربت درست کردن، اون به نظر من خیلی مناسبه. هر چی درش پهن‌تر باشه کنترلتون راحت‌تره. بچه آفتاب هم آفدیت داده، آفتاب آفدیت داده، من نهیده بیدم آفدیت جهید آفتابه. بریم بیریم چه خبره. آقا سلام، خیلی مخلصیم، صدای ما رو دارین میشنوین از اولین و بزرگترین کانال فارسی زبان آموزش زنبورداری دنیا. ما اولیم، چه بخواین چه نخواین ما اولیم، و داریم لذت میبریم با کلی فالوور و سابسکرایبر عزیز دل. بچه‌هایی که لذت میبریم از لحظه لحظه بودن کنارشون، اصلا لذت میبریم از این ویدیو درست کردن واسه تو. سوال خیلی بود، خیلی درخواست دادین، چون میدونم اون ویدیو قبلی اونقدی که بخوای کیفیت نداشت، حق بهتون میدم. و شهریور ماهیم و یکی از نیازهای مبرم و اساسی زنبور برای پیشرفت، برای افزایش جمعیت و جمعیت سازی کیک گرده است، و قراره توی این ویدیو ما یکی از ساده ترین ها و بهترین روش های استفاده درست کردن کیک گرده رو واسه کسی که دوست ندارن بخرن، حال نمی کنن با خریدنش، بهشون آموزش بدیم برن خودشون درست کنن، سالم باشه، لذتشو ببرن. ویدیو اول ویدیو فکر کنم دیدین که ما رفتیم این خوشگله رو خریدیمش، فکر کنم اگه بذاریمش، حالا شاید تو این وسط نصفا بذاریمش، این خوشگل رو خریدیمش واسهتون. قیمتشو بکنم. آقا این چرا اینو میگیریم؟ خیلی راحته، میتونین شما تا 10 کیلو کیک گرده رو توی مستقیم درست کنین، از این بزرگترش هم هست تو سایز 15 کیلو، 20 کیلو، 50 کیلو، ولی خیلی راحته، در داره، چفت میشه قشنگ، باز و بسته میشه، شستی میشه. قیمتشو بکنم، اگه بازش کنیم یه ذره چپ. بچه ما قراره امسال 10 کیلو کیک گرده رو با هم درست کنیم. 10 کیلو کیک گرده 30%. 30% یعنی چی؟ یعنی شما 30% گرده داخل کیکتون هست. از این 30%، 30% یعنی 3 کیلو گرده، 7 کیلو شکر، پودر شکر. ما اول کار براتون اومدیم یه قضیه رو بهتون توضیح بدیم. این گرده ها به خاطر اینکه به صورت بلند مدت خشک میشن، خیلی سفت میشن، یعنی به راحتی همون لحظه حل نمیشه که شما بخواید توی پودر شکرتون استفاده کنید. خیلی از بچه ها تازه شو دارن، خیلی از بچه ها تازه تهیه میکنن، سریع نم میکشه، ولی این واسه بسری بچه هایی که ندارن اینو و میرن بیرون تهیه میکنن و خشک خیلی. به خاطر اینکه این خشکیشو برطرف کنین شما اول آقا مواد لازم بگیرید. مواد لازم الان بهش میگم. این که بهتون گفتم 7 کیلو پودر شکر، 3 کیلو گرده، 100 سی سی سرکه سیب طبیعی. چرا میگم طبیعی؟ چون طبیعی ها خیلی مناسب‌تره، مواد شیمیایی توش استفاده نشده. 100 سی سی توی هر 10 کیلو کیک گرده شما 100 سی سی باید سرکه سیب داشته باشین و آب. آب یه سی هلوش 2 لیتر. دولیت فعلا واسه اینا، واقعا واسه این داستانی که شما میخواین اونا رو همه رو با هم دیگه مخلوط کنین، اصلا داستانش متفاوته. اگه قرار باشه تو یه روز همه رو موقع با هم دیگه مخلوط کنین، اون مقدارش فرق میکنه. اون باید تا مقداری باشه که بتونین حل بشه و خمیرتون شل نشه. اولین کار میام اینا رو ما باز میکنیم که بریزیمشون داخل سر. یواش یواش هم یواش، اینا اصلا وکیوم شدن. هوا نمیکشه دیگه این. خوشم اومد. مثلا بسته شد. حالا اینجوری نیده بودم. اولین بار بسته اینجوری تهیه کردیم. نه نه. خوشم اومد. نگاه کن. رنگ عالی. رنگ های متفاوت. خشک خشک با دستگاه خوش شده و بیشترین حد پروتئینش باقی مونده. بچه این خیلی طول میکشه تا قشنگ باز بشه. ببین. این یکی لوی اول. آقا به گفتن بچه ها گفتن آقا از ذره ذرهش پس ما فیلم درست کنیم، هیچ جاشو تند نکنیم. ما هم گفتیم به روی چش، هیچ جاشو تند نمی کنیم. این دومین بسته چه رنگی داره آقا، سم قبول داری؟ آره خیلی خوب. این دومین یه دونش هم نریز آقا، یه دونش هم زنبور واسهش زحمت کشید، کلی تلاش کرد. اینم از سومی. خب بچه ها
این داستان از این قراره، این سبک درست کردن ما اینی که اول کار میذاریم این گرده خوب خیس بخوره و قشنگ باز بشه اصلا، و یه مقداری نمیشه گفت تخمیر، امکان داره بچه ها بگن نه تخمیر این نیست، ولی ما بهش میگیم تخمیر. میذاریم با این سرکه و این آب یه چیزی هلوش 24 ساعت یک جای بمونه. البته امکان داره دو روز بمونه، امکان داره 2 روز بمونه، ولی ما مثلا میگم اصولش 24 ساعته. حتی وقتی که شمایی که میخواین همه رو با هم مخلوط کنین، یعنی سرکه، سیب، آب، شکر، اینا رو همون روز همه رو با هم مخلوط کنین و کیک گرده درست کنین، باید یه 24 ساعت حداقل بمونه قبل از اینکه به کندو داده بشه، تا این قشنگ جا بیفته، قشنگ یه ذره تخمیر بشه، قابل خوراک بشه، راحت تر بشه خوراکش واسه زنبور. میتونین اینو اول کار قاطی کنین، ولی الان بریزم همش قاطی نمیشه، پس اینو به آب اضافه میکنم، به آب اضافه میکنم، آبو داخل میزنم که این قشنگ همه جا پرشه از این. میریزم قشنگ، نگاه کنین اینقدر خوشگه اصلا به خودش آب جذب نمیکنه با همین راحتی. این از این این قشنگ یه کار میکنیم، قشنگ آب به همه جاش بره. این از این، اینو درشو میبندیم، البته یه مشما بذاریم که قشنگ اصلا هوا نکشه، درشو میبندیم، میریم برای 24 ساعت دوم که میخواییم درستش کنیم. آقا یکی دیگه از بخش خیلی مهم درست کردن کیک گرده این خوشگله است. این چیه؟ پودر شکره. شکر به طور ساده خودش نمیتونین مخلوط کنین، باید پودرش کنین در این حد بشه آرد. خیلی مخلصه، میریم که واسه درست کردنش. اینم از اینجا همه چی دارن آموزشون کنن کارشون پودر شکره. آقا خیلی مخلصیم بچه ها، دمتون گرم که با ما همراه بودین. دیدین که گذاشتیم گرده گل یه چی هلوش 2 روز، خیلی محکم شده یه ذره درش، یه هلوش 2 روز مونده توی آب و سرکه، و نگاه کنیم قشنگ تبدیل شده به خمیر. حالا باید یه همی بخوره، الان بتونشون میدن، الان میریزم داخل این تشت بزرگ و همش میزنم. اینجا ما پودر شکر رو داریم که دیدین پودرش کردیم با هم. خب این اولی مورد. بچه یه ظرف قشنگ بزرگ بگیرین که دیگه وسط کار به مشکل بر نخوریم. اینو بریزیم داخل اول قشنگ خمیرش، بعدا داخل اینم بهتون میگم چی کار داریم. همین الان کوچیکه باید این ماشالله کامل تمیزش کنم، نریزه رو فرش. این از این. خب بچه ها نیوکنی اول یه دور چکش کنین ببینین قشنگ با هم قاطی شده یا نه، قشنگ نرم باشه، دوندون توش نباشه که قشنگ هم بخوره. خیلی ها بچه ها میگن آقا توش عسل هم میشه ریخ. آره توش عسل هم بعضی ها میریزن، میتونین بذاره هر 10 کیلو هلوش 1 یا 2 کیلو هم عسل روش اضافه کنید. 1 کیلو کافیه، نیاز به 2 کیلو یا بیشتر نیست بهش. جای سرکه سیب میتونه عسل بریزه. نه اصلا همراه با سرکه سیب هم مشکلی نداره، میتونین عسل بریزین. بچه‌ها میگن مولتی ویتامین و اینا چی؟ بچه‌ها ما اصلا از این چیزا استفاده نمی‌کنیم، ولی جای دیگه من شنیدم که مولتی ویتامین، آنتی بیوتیک یا خیلی چیزای دیگه هم داخلش امکان داره بریزه. این از این. بچه‌ها ما قشنگ اینو دست کشیدم، متوجه شدن؟ نگاه کنین که یک دست، کامل یک دست تبدیل شده. حالا بهش میایم آروم آروم این پودر شکر رو اضافه میکنیم به کار، آروم بچه آروم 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 اضافه میکنیم که گله گله نشه. بچه ها پودر شکر رو بازم میگیم، پودر شکر، پودر شکر رو اضافه نکنین، اصلا نمیشه، اصلا با همه چی تضاده. پودر شکر نگاه کنین، پودر شکر این چه اسم، یه لحظه می نزدیک نزدیک نگاه کنین، پودر شکر. حالا یه سری از بچه‌ها میگن اینو با دستگاه هم میشه درست کرد. آره با دستگاه خمیرزن اگه داشته باشین ترم رو تمیز، حتما هم پودر شکر رو جایی ببرین که دستگاه پودر شکر داشته باشه، یعنی آسیاب شکر داشته باشه، نه با دستگاه همه جوره بیاد واسه تون آسیاب کنه توش قاطی داشته باشه.
حالا اینو با همش میزنیم. انقدر شما باید بهش پودر شکر رو اونو اضافه کنین، میزان رطوبتش رو کنترل کنین که یک خمیر نسبتاً سفتی به دست بیاد. چون بچه‌ها این کیک گرده است و این کیک گرده نباید شل باشه که را بیفته توی کندوتون. هی آروم آروم هی هم بزنین، هی بهش پودر شکر اضافه کنید. این کار دو سه نفره است. آره بچه ها، پیام رو تنها انجام میده. این کار دو سه نفره است و نیاز به کمکم داریم. حالا من هی اضافه میکنم از این. اگه شما کمک دارین که خونه حتما از یکی است کمک بگیرین که راحت تر کارتون پیش بره. میتونین دستکش بپوشین اگه دوست ندارین دستتون به چسبه. میتونین از همزن استفاده کنین. البته همزنی نداریم که اینقدر بتونه. آقا پیام شما بده من میریزم. نگاه کنین بچه برای ویدیو گرفتن چقدر باید سختی ها بکشیم. کم کم اون باید نم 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 اضافه کنین. پیام هم بزنه تا بشه پود صفر بشه. همجی نم نم ولی یه همچین کیک گرده یا اگه درست کنین خونه من بهتون تضمین میدم که زنبوراتون واقعا تغذیه درست و درمونی میشن و واقعا نتیجه عالی میگیرین. بچه ها یه همچین کیک گرده با اینقدر میزان پروتئین و گرده واقعا معجزه میتونه بکنه توی کندوهاتون. اگرم میگین که چرا از چیا استفاده نمی کنین از آماده، این یه شخصیه، کاملا یه سلیقه شخصیه. ما واقعا دوست نداریم از آماده ها استفاده کنیم به هیچ وجه. نه اینکه اونا بدن ها، نه ما سلیقه شخصیمونه. ما چون که از اول کارمون و ویدیوهامون بر این اساس بوده که کامل همه چیز ارگانیک باشه و به شما یه زنبورداری راحت در راحت ترین حالت ممکن و کمترین هزینه رو آموزش بدیم، اومدیم این سبک رو انتخاب کردیم بچه ها. وگرنه اینطور نیست که اونا بدن یا اونا چیه، ما اصلا از اونا استفاده نکردیم و نمی کنیم و دقیقا هم دلیل شخصیه و دلیل خاص دیگه ای نداره که بگیم نه فلان هم. نه اصلا هم فلان نیستن. خیلی ها با اونا نتیجه گرفتن و دارن نتیجه هم میگیرن. ما با این روش نتیجه همون عالی بوده و همین روش رو ادامه میدیم. نکنیم بچه کم کم دیگه شروع میکنه به سفت شدن. این سفتی و شلی هم یه سلیقه است دیگه توی دا. آره خب منطقه ما خیلی گرمه. منطقه ما الان واقعا هوا شرجی و گرمه و همینطوری اگه این را بیفته توی کندو باعث میشه که زنبور رو توش گیر کنن و تلفات بدن. بخاطر ما دوست نداریم زنبورمون تلفات بده. یه ذره اینو سفت‌تر درست میکنیم که استفاده ازش توی کندو راحت تر باشه. و یعنی بازم این مورد هم سلیقه‌ایه. دیگه داره سفت میشه. دیگه داره سفت میشه. چه همجور آروم آروم. اصلا عجله ای نداریم. آروم درستش میکنیم. هی رنگش روشن تر میشه. آره این به خاطر گردش یه ذره تیره تر هم بود. آره. امکان داره مثلا تو فضای مجازی ببینین روشن تر. اون به خاطر رنگ گردست. اتفاق خاصی توش نمیفته. بعد بچه هایی که در مورد بیرونی ها صحبت میکنن حواستون باشه بچه ها. اگر هم دارین از بیرونی استفاده میکنین و آماده روی اون بسته هاشو بخونین. بعضی از اینا کیک جایگزینه گرده است. آره حتما بخونید. آره کیک گرده نیست بچه ها، حواستون باشه. این یه نکته خیلی مهمه. میگین چرا اون کیکشون اون شکلیه، چرا زنبورمون اونجوری میکنه. بچه ها بیشتر اون کیک ها کیک های جایگزین گرده است. میگه هنوز شله. بچه هایی که میخوان یه ها درست کنن همه کارشو با هم، بعد از اینکه این کارو درست کردین بذارین یه روز
بمونه این خمیرتون، اونا که میخوان همه رو تو یه روز انجامش بدن، ولی ما چون که قبلش گردمونو گذاشتیم به همراه چی درست شده، دیگه نیازی نیست یه روز باقی بمونه. اون داره روشن میشه اونگیش بکنیم گردش اونگیه تیره نم نم بهش اضافه کنیم که بچه یه زیاد صف نشه. من اگه دفع دستم رو باید بزنی آقا دقیقا مثل خمیر ورز دادن. یک کیک درست درمونه خفنه 30%. من تا حالا 20% دیدم بچه ها مثلا 20% درست بودن میگن ما کیک گرده خفن دادیم. این یکی از خفن ترین هاست دیگه، 30% با تمام مواد طبیعی. یه باید انقدر بزنید بچه به دستتون نچست با الان میگم اونم با سلیقه. اگه شل درست میکنین تو پلاستیک باید بزنید، ولی اگه سفت درست کنین روی باپا میشه گذاشت. بیدم بزنیم نیان داره کم کم دیگه به دست آفایی هم نمیچست دیگه کم کم داره میشه خمیر خشن. باید بشه خمیر سفت که با دست شکل بدینش اونجوری که ما استفاده میکنیم. اگه نه شما دوست دارین شل بدین شل بدینش، تأثیری تو میزان خوراک زنبور نداره. اون چیزی که باعث خوراک بهتر زنبور میشه طبیعی بودن، پودر بودن شکر و بیشتر بودن میزان گرده گله، نه اینکه شما حالا شل درست کنید یا صفت درست کنید که زنبور بهتر بخوره. و اینا میکنید دیگه به دستش دیگه نمیچسته دیگه، این یعنی دیگه داره میشکنه دیگه نمیکنه. و البته بچه که میخوان خوراک بهتری هم داشته باشه، عسل کمک میکنه. عسل میتونه کمک کنه به خوراک بهتر. این و یه خوبی داره که کیک گرده داره، این چیزی که ما تجربهش کردیم باعث ایجاد غارت شدن زنبور نمیشه، چون که زنبور پروازی هستن بهش جذب نمیشه. آفره، این اشتباهی که همه بچه ها فکر میکنن امکان داره باعث غارت شدن زنبور بشه، ولی اینطور نیست بچه. شما اگه کیک گرده رو بیرون هم بذارین زنبور بهش جذب نمیشه، زنبور وحشی بهش جذب میشه، زنبورهای زرد گوشخوار، چون اونا پروتئین خورن به خاطر همین بهش جذب میشن. یعنی کم کم داره دست من کنده میشه دیگه. خوش این غذای بچه زنبورا و زنبورای پرستاره که میخورن و ملکه رو تغذیه میکنن برای تخریسی بیشتر و ژرریزی بیشتر. خوش کنده یه بزنم سفترش کنیم. آره بریز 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 سفترم بریز. یه سفتر سفتر به هوا داشتیم این دور دیگه کامل یه ذره دیگه بریز بازم سفتر بشه بازم شده. این برای زمستون عالیه تو این حالت، مثلا برای آخرای زمستون اول بهار میدی، ولی برای تاب آخر تابستون باید سفت سفتش کنی، اینجوری را میفته میریزه تو کندوتون. آره کف کندو رو به گند میکشه. آره سعی کنین تا جایی که میتونی از کثیف شدن کندوتون خودداری کنین، چون همین هم خودش میتونه عامل بیماری زا باشه اگر بریزه کف کندو واسه کزنبور نخورتش. بچه تو این فصل به نظر من به خاطر اینکه هوا خیلی جا گرم میشه، میزان بارش بارون کم میشه، کلن عوامل بیماریزا زیاد میشه، شما همیشه سعی کنین تمیز نگه دارین محیط کندو رو، خود کندو رو، تا جایی که میتونین از عوامل
آلودگیزا جلوگیری کنیم توی کندوهاتون اگه میخواین زنبوراتون سالم بمونن، چون من دیدم خیلی از بچه ها گفتن آقا ما تو شهر بر ما زنبورامون بچه داد. بچه این بچه نیست، اون فرار زنبوره. اگه منطقتون خیلی گرم و خشک و غنی نیست، اون فرار زنبوره، نه بچه زنبور. چون چه زمانی اتفاق میفته؟ زمانی که یک کندو متوجه میشه دیگه محل زندگیش واسه زندگی خوب نیست، آلوده است، کثیفه، بیماری داره، کنه داره، چی کار میکنه؟ فرار میکنه. بیشتر جمعیت سالمی چه اولوش 80-90% جمعیت رو با خودش برمیداره میبره. یکی دیگه از عواملش نبود تغذیه هم هست، پس حواستون باش بچه. این سرسده میاد برای پلاستیک ما رو ببخشید دیگه. یه دستی اسم داره. آره دیگه شکر میریزه. یا کنی چه صفر شد بزن بردم دیگه به دست من نمیچسبه. یا کنی اگه تمیز انداشته باشیم به مراتب این کار راحت تر. البته میگم بازم حواستون باشه توش چیزی قاطی نشه بچه ها. از ظروف و وسایل استفاده کنیم که توش قاطی چیزی نداشته باشه. آقا باید بریم کم کم یه رو برای زنبورا بذاریم، شما ببینین که چه کیکی شده. قشنگ نکنم شکل میده میشنه نیا کن کش نمیاد. آقا اینم بریز، این یه ذرم بریز که سفت مور بریم که کم کم بسته بندیش کنیم. نمیخوای بریز؟ آره اینم بریز، من اینا همش بزنم و بذاری بیزت کنم بسته جا بیزت نگه داریم. دست تمیز کنی و تموم. خیلی مخلصیم آقا. این بالاخره آماده شد، دیدین نحوه درست کردنش رو، داستان این مشمع چیه بچه. این نکات خیلی ریزیه که زیاد مهم نیست، ولی رعایتش کنید نتایج بهتری میگیرید. همین داستان مشمع باعث میشه که کمتر هوا بهش برسه. نگاه کنید من مشمع رو کامل چسبوندم، هر چه کمتر هوا بهش برسه باعث دیرتر خراب شدن، دیرتر اکسید شدن اون ویتامینا اون موادش میشه. خیلی مهم نیست ولی انجامش بدین خیلی بهتره، نتایج بهتری میگیرین. نگاه کنید خوشگله، یکی گرده 30% با غلظت بالا. غلظت بالا منظورم همون سفت بودن بالاشه. دلیلش هم بهتون گفتیم، اگر تو زمستون یا پاییز باشه خیلی داستان متفاوته. شما میتونید یه ذره شلتر بگیرین چون آب نمیشه و این حرفا، ولی چون تو اینجا گرمه و امکان داره بریزه روی توی کندو، ما اینو یه ذره سفت‌تر میگیریم. ویدئوی بعدی که میذاریم چند روز دیگه نحوه صحیح گذاشتن و تغذیه زنبور بچه ها. فعلا اومدم فقط بهتون نشون بدم که دارم اینو به دور اول به چند تا از کندوها تستی میدیمش. داستان چیه؟ شما تو زنبورداری همیشه تو ویدئوها گفتیم تستی روی چند تا از کندوهاتون همیشه چیزا رو تست کنین. اول کار حالا روش متفاوتش تو اون ویدئو هست. اولین روشی که همیشه تست میکنیم ما که بفهمیم میزان غلظت شوری این روشه. نرم و نازک و کشیده میذاریم، میریم زنبور اصلا میاد برای مصرفش، میذاریمش روی یکی از این کندوها، میذاریمش این وسط. اولین گزینه میزان طلب بودن زنبوره که دارین میبینین زنبور سری اومد سمتش. دومین گزینه‌ش هم فردا متوجه میشیم که این کیک خوب سفت هست یا نه، شوره نکرده باشه داخل کندو. بذارمش اون وسط پایین ببینیم چوریه. سر بذاریمش این پایین، آروم آروم بریم کنار. این زنبور چوری ازش تغذیه میکنه. چون همین الان بالا رو هم نگاه کن اومدن پایین. اولین گزینه بس آقای بذارم. آره این یه تیکر هم واسهش اینجا بذارم. میخوام متوجه شم که ببینم یک زنبور ازش تغذیه میکنه، دو اینکه نوع قرار دادنش تو کندو مناسب هست یا نه، یعنی شل هست یا سفت هست، خوب هست یا نه. این هم از این ماشاءالله نگاه کن، هر دو گزینه تایید شد. آره یه رزو نگاه کن ببینیم این بالا میان یه چند ثانیه سب میبینیم میپذیرتش یا نه. کاملا اینطوری که من دارم میبینم بچه. این یکی از چیزهایی که الان متوجه میشین، وقتی اینقدر زنبور مجاب میشه که بیاد کیک گرده رو بخوره، یعنی که توی گرده توی محیط اصلا وجود نداره. تقریبا اینقدر زنبور تشنه گرده است و این خیلی کمک بزرگی میتونه باشه به زنبوراتون توی این فصل به خصوص. نگاه کن الان بالا رو نگاه کن،
اوکی. چرا قشنگ انگار همه با هم دیگه دارن میگن آقا؟ همه دارن میگن تونتونه اینجا رو. آقا این ترتیب قرارگیری شما دوست دارم. آقا چرا خوشگل کنار هم وای میستن؟ آقا خیلی دوستتون داریم. حتما این کیگردا رو تو خونه تست کنین. درستش کنین. خودتون دارین نتیجه کارو میبینین. وقتی هم که درست کنین نتیجه کارو از نزدیک میبینین، لذت میبرین. بعدن میگین میفهمین که چرا ما خودمون درستش میکنیم. خیلی دوستتون داریم.